درود میفرستم خدمت همه شما دوستان و همراهان. اینجا کانال رازه و من فراز هستم و کارگردان خداونده. امیدوارم هر کجای دنیا، هر ساعت از شبانه روز که هستی، لبی خندون، دلی خوش، دلی پر امید داشته باشی. دیروز نمیدونم یا پیروز بود اومدم گفتم راجع به یه موضوع صحبت کردم که رفتم کافه قهوه بخورم، پول رو حساب کنم. اگر هر روز داری میشنوی قصه‌شو میدونی، نمیخوام دوباره تکرار کنم. صحبت از این بود که در زندگی ما اتفاقاتی میفته که اگر تو اون لحظه بهش توجه کنیم میبینیم چقدر پرمعناست، چقدر درش معنا نهفته بوده. بعد اینو صحبت کردیم که در طی روز چند تا از این موارد پیش میاد و ما سرسری ازش عبور میکنیم. شاید اصلا جایز نیست بخوایم ورود کنیم و دوچار دوگانگی میشیم. کجا باید راجبش حرف بزنیم، کجا نباید صحبت کنیم، کجا باید ورود کنیم. و واقعا مغز هم چون سیستم 2 تا 4 تا داره، بعضی از مسائل واقعا 2 تا 4 تا نیستش. دیروز خیلی بی سانسور با خدای خودم، اون چیزی که من درکش میکنم، پشت فرمون شروع کردم صحبت کردن، ولی با صدای بلند. یعنی ما خیلی از چیزها تو افکارمون بهش فکر میکنیم، اون یه داستانه. زمانی که صحبت میکنی یعنی گوشت دوباره میشنوه، من احساس میکنم یک مدار انگار مغناطیسی شکل میگیره. این که صوت از دهان خارج میشه و به واسطه گوش دوباره میشنوه، فکر میکنم انرژیش بیشتره. به خدا امتحان کنید. خیلی از مواقع مثلا دعا میکنی، داری فکر میکنی، ولی همینو بیانش کن و گوشت بشنوه. من نمیفهمم، خدایا دوست دارم تحقیق کنم، اصلا شایدم باشه، من نمیدونم، من ناآگاهم. میرم حتما سرچ میکنم سر فرصت، اگرم چیزی دستگیرم شد میام اینجا به شما میگم. آقا دیروز تو ماشین ما دلی یه چیزی از خدا خواستیم، بعد دلیل و منطق واسش آوردم، گفتم اینو میخوام به این دلیل، و اون دلیل اگر مثلا اوکی بشه اونجوری میشه، اونجوری بشه فلونی حالش خوب میشه، اون حالش خوب میشه، اون اتفاق مثبت رخ میده، اون اتفاق مثبت رخ بده، من حالم خوب میشه، من حالم خوب بشه، حال 2 نفر دیگرم سعی میکنم خوب کنم. نمیدونم این مکالمه چقدر طول کشید، ولی دلی ازش خواستم. هر بارم دلی ازش خواسته بودم جواب گرفتم. بعد ته صحبتم با خدا بهش اینو گفتم، من که نمیدونم تو فردا این کارو واسه من انجام میدی یا نه، ولی اگه انجام بدی این یک شاهدی میشه، یک نمونه‌ای میشه که تو داری کار میکنی. من لازم دارم الان این موضوع، نه اون چیزی که میخواستم اتفاق بیفته، این که یه چیزی رو خواستم تو واسم انجام داری میدی، خداگونه هم بود، خواسته هم نبود، جزو نیازها بود، هوا و هوس هم درش نبود. اینا رو دقت کرده بودم بهش چی ازش میخوام. گفتم ولی اگه این اتفاق بیفته، تو این واسه من رقم بزنی، من لازم دارم که هر از گاهی حست کنم، بدونم تو زندگیم هستی، کنارمی. و این اتفاق افتاد. نه کامل عین اون چیزی که میخواستم، ولی اولش که باید این موتور روشن میشد، آقا روشن شد و ازش جواب گرفتم. و میخوام بگم که تو زندگی من هست، داره کار میکنه، حضور داره. آدم روحانی و مذهبی و خرافاتی هم نیستم دیگه. منو شناختین تو این نزدیک 2 سالی که اینجا هستم. اینو گفتم که بدونی تو هم امتحان کن، بازت کار میکنه. با صدا صحبت کن باش. میدونی نیازمند اینه که یه جایی باشه آدم امنیت داشته. مثلا من تو ماشینم این در من زیاد اتفاق میفته، دلی یه دفعه مثلا بخوام باهاش صحبت کنم، یه جایی رو پیدا کن، آروم باشه، ساکت باشه، باهاش صحبت کن. صحبتت باید طوری باشه که خودت به گوشت برسه صدات. همین اومدم همینو بگم.
رفقای دل، عزیزان جان، و این که بگم زندگی در جریانه، همه چی خوبه، به شدت دنیا در جهت پیشرفت در رفاه حال مردم داره پیش میره. متاسفانه ما خیلی در معرض خبرهای خوب نیستیم. خبرهای خوب مخاطب خیلی نداره توی رسانه بیشتر چیزهایی رو ما میشنویم که تولید هیجان، تولید استراب و استرس میکنه، مخاطب دنبالش میکنه. صحبت از جنگ، صحبت از زلزله، صحبت از فلان و فلان و ایناست و ما متاسفانه همش در معرض این اخبار هستیم. حالا نمیخوام بگم اون اخبار بدیه، اونم لازمه به هر حال، ولی چون من یکم دوربینم روشن روی خبرهای خوب، میدونم که هر روز رفاه حال مردم داره بیشتر میشه، هر روز از تعداد گرسنگان آفریقا داره کمتر میشه، آب آشامیدنی بیشتر، بهتر و سریعتر داره به دست افرادی که بهش نیاز دارن میرسه، سطح رفاه عمومی داره پیشرفت میکنه، بیشترین تعداد افرادی که میتونن به بهداشت عمومی دسترسی داشته باشن از پارسال بیشتر شده و اینها فکر میکنیم به من و تو مربوط نیست. چرا قربون شکلت برم؟ به من و تو هر گوشه از دنیا مربوطه. ما جزئی از کل هستیم. نمیدونم چرا یک حباب که ته اقیانوس یک سنگریزه‌ای به هم دیگه میخوره، یک حبابی شکل میگیره، آروم آروم از کف اقیانوس میاد بالا و زمانی که به سطح آب میرسه این به موج تبدیل میشه. اون موج چجوری یک بادی رو به وزش در میاره، اون باد کار دیگه ای میکنه، یک اتفاق دیگه میفته. این سر دنیا به من مربوطه، در زندگی امروز من نقش داره. شاید همون لحظه به من نرسه ولی انرژی در جریانه. خوشحالم که با شما یک سطح انرژی رو الان داریم ساطع میکنیم و چقدر جالبه این که بدونی تویی که داری گوش میدی به همون اندازه مشارکت داری میکنی با من. این که میکروفون رو روشن کردم دارم ضبطش میکنم، به یک اندازه هر دو در این قضیه سهم و نقش داریم. خوشحالم با هم دیگه یه تیم هستیم. با چنین مقدمه‌ای خواستم ذهنتو آماده کنم برای دریافت پیام امروز. قراره که افکارمون رو روی آرامش، آسایش، ثروت تنظیم کنیم، فرکانسشو. برای این موضوع من چند ثانیه سکوت میکنم تا تو رفیق جانم این فرصت رو داشته باشی تا نیت کنی، یعنی اینکه تصور کنی، تجسم کنی، تمرکز کنی روی آنچه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. خب اگر نیت کردی، آماده ای، میریم سراغ پیام امروز. گر دست دهد خاک کف پای نگارم، بر لوح بصر خط غباری بنگارم. بر بوی کنار تو شدم غرق و امید است، از موج سرشکم که رساند به کنارم. پروانه او گر رسدم در طلب جان، چون شب همان دم به دمی جان بسپارم. امروز مکش سر ز وفای من و اندیش، زان شب که من از غم به دعا دست برارم. زلفین سیاه تو به دلداری عشاق، دادند قراری و ببردند قرارم. ای باد از آن باده نسیمی به من آور، کان بوی شفا بخش بود دفع خمارم. گر قلب دلم را ننهند دوست عیاری، من نقد روان در دمش از دیده شمارم.
دامن مفشان از من خاکی، که پس از من زیندر نتواند که برد باد غبارم. حافظ لب لعلش چون مرا جان عزیز است، عمری بود آن لحظه که جان را به لب آرم. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل از لسان و غیب حافظ شیرازی، ببینیم چی برای امروز من و تو داره. حافظ توی این غزل میگه با امید رسیدن آغوش تو در اشک غرق شدم. یعنی اشک خودشو به رود پرخروشی داره تشبیه میکنه که میگه امیدوارم توی این اشکی که دارم غرق میشم این سیلاب مرا به سمت تو بیاره. گر دست دهد خاک کف پای نگارم، بر لوح بصر خط غباری بنگارم. اگه گرد و خاک زیر پای معشوق به دستم برسه، باهاش مثل یک خط خیلی ریز و نرم غبار بر صفحه چشمم می نویسم. جوهرش میکنه که بر چشمان خودش بخواد بنویسه. بر بوی کنار تو شدم غرق و امید است، از موج سرشکم که رساند به کنارم. میگه تو آرزوی آغوش تو در دریای اشکم غرق شدم، امیدوارم که این موج منو به ساحل آرزوهام برسونه. پروانه او گر رسدم در طلب جان، چون شمع همان دم به دمی جان بسپارم. شیرین میگه، جالب میگه دیگه. اینه که غزلاش قابل لمسه. مثال هایی که میگه اگه فرمان و دستورش برای خواستن جون من کافیه که به گوشم برسه، کافیه که یک نظر کنه، کافیه که یک لحظه اراده کنه که جون منو داشته باشه، میگه همون لحظه مثل یک چشم به هم زدن، مثل خاموش شدن یک شمع حاضرم جون بسپارم. امروز مکش سر ز وفای منو اندیش، زان شب که من از غم به دعا دست برارم. دیگه داره گله و شکایت میکنه از محبوبش، معشوقش. میگه امروز از وفاداری به من سر باز نزن، راه گم نکن، با من زاویه نداشته باش. از اون شبی بترس که من دیگه از دست غم تو دست به دعا بشم، دیگه گله و شکایت تو پیش خدا بکنم. نذار اون روز بشه که من بخوام این کار انجام بدم. توی بیت ششمه که میگه ای باد از آن باده نسیمی به من آور، کان بوی شفابخش بود دفع خمار. میگه نسیم باد صبا، از اون شراب برای من همراه با خودت بوی بیار، چون که اون شراب میتونه برای من رفع خماری کنه. حالا منظور شراب یارشو به اون تشبیه کرده، عطر شراب، بوی شراب، و اینو از اون باد صباح داره طلب میکنه. بریم ببینیم چی برای امروز من و تو داره، چی دستگیرمون میشه، ماجرا کجاست. پیامو اینجوری شروع میکنم: اینکه تو چقدر خوبی، اینکه چقدر تو نازنینی، اینکه چقدر دوست داشتنی هستی، اینکه چقدر پر انرژی هستی. من نمیگم، پیام داره بهت میگه توی دوستی نمونه ای. هر کاری که از دستت بر بیاد برای دوستانت، اطرافیانت انجام میدی، ایرادی هم نداره. ولی پیام میخواد بگه درسته که خیلی از مواقع ما گفتیم که آقا تو انجام بده، برای خدا انجام بده، ولی میگه بعضی موقع هم باید از روابطت مراقبت کنی. میگه یه بار تا حالا اینا رو امتحان کردی؟ همین کسی که اینقدر سنگشو به سینه میزنی، ببین اونا هم همین احساسو دارن، امتحان کن. یا فقط این جاده یه طرفه است، از سمت توه. اینو داره میگه که یکم آگاه تر بشی، یکم به بلوغ برسیم توی روابطمون. درسته که خیلی جا گفتیم تو نیکی میکن و در دجله انداز، با بقیه‌اش هم کار نداشته باش،
اما یک سری از مسائل جاده دو طرفه است. خیلی از روابط بده بستونه. صرف این که فقط بخوای خدمات ارائه بدی با عشق نمیشه. میگه یکم محتاطانه تر رفتار و عمل کن. از همه چی مهمتر میگه شفای دلتو از خدا بخوا. کاری که دیروز من کردم، همون اول پیام گفتم، دلی ازش خواستم، امروزم جواب داد. تازه واسه شرط هم گذاشتم. من خیلی پرروام توی این نوع رابطه‌ای که با نیروی برتر خودم دارم. خیلی باهاش رفیقم، خیلی باهاش دوستم. لحظه و مکان نمیشناسه موقعی که بخوامش. خیلی از مواقع قبلا اینجوری بود که از سر نیاز تو ناچار توی تنگناها میرفتم سراغش. جدیدن اینجوری نیستش. جدیدن توی حال خوبی میرم سراغش. میدونه دیگه. جدیدن یکم عهدم بهش پایبندتر شدم، بهش به عهدی که باهاش دارم پایبندترم، مسئولانه تر میرم سراغش. چون مثال زنده همون اول پیام زدم، الان اجازه میدم به خودم دست ببرم توی پیام و چیزی اضافه بر سازمان بخوام بگم. من باش دلیم، باش شوخی میکنم، حرف نامربوط بهش میزنم و در نهایت طوری باش صحبت میکنم که الان دارم با تو صحبت میکنم، خودم صدای خودمو بشنوم. اینم داره همینو میگه. میگه شفای دلتو از خودش بخوا. و پیام میگه که همیشه کاری رو انجام بده که اثری مثبت از تو به جا بمونه. دو روز دنیا ارزش اینو نداره که ما بخوایم برای داشتن خیلی چیزا خیلی کارا رو انجام بدیم. در واقع من معتقدم که زندگی رو خیلی جدی نگیریم، در عین حال که به شدت با ارزشه، به شدت مقدسه و به شدت پر از عشقه. ساده بگیریمش، خیلی جا زور نزنیم که اون چیزی که ما میخوایم رقم بخوره. و در انتها پیام میگه که مطمئن باش به زودی به خواسته دلت میرسی و اون خواسته مثل عمری دوباره برات شیرین و لذت بخشه. الهی که چنین بشه. این بود پیام امروز. مرسی که تا اینجا با من همراه بودید. همیشه گفتم لایک ها و کامنت های شما به من انرژی میده و در طی روز لابلای کارام وقتی میرم کامنت ها رو میخونم لذت میبرم. بعضی کامنت ها واقعا شیرینه. صحبت موفقیت هاتون رو میشنوم، برام شیرینه. امیدوارم که همیشه پرچم نصرتتون برافراشته باشه. پوینده باشی و پایدار.